باشه، گردی چودی رد گلها کتارک باشه. خود گفته بودی توی را به خیردی نکنم، این تو یکی با مردم کراتاخ مبارک باشد. از طرف یار و دوستا که اشتبار خوشمندیم برای بزرگی نعیم جان و امین جان یک قرصک بر دوام کراتاخ باستانی شود. بهترین قرصکا با تشبوس سینا جان به اینجا حضور آمدیم. از نام سینا جان، از نام مردم کراتاخ بشه امروزه نعیم جان و امین جان سربلندی تمنا داریم. مرحمت داماد در روز به جای خود نشینیم. سرودای ما پایانداز شما در اینجا مینگریم. اوچه جان آمدگیم مادری 90 ساله، ما از این مادر جان دعا گرفتیم بگذار که همه خرسند باشن. اول از اوچه جان یک دعا گیریم و پس من دوام کنیم. توی تا مبارک شود. خوش آمده مهمانای محترم، همه که شما را خداوند کریم و همه توی و همه تماشا همه که شما را خدا رسانه مهنتای بردگی تا در خاناتون توی خانه شه، در بالای فرزنداتون عمری دارو تن سهر دلی دیگه خانه آباد داری بگی پنجشنبه چه آرزو چه مقصد داره و همه مقصد و همه آرزو خدا هم و خانات فقط توی خانه. آمین. الله اکبر. سلامت باشید. برای من اوچه جان یک سرودی مادر میخوانم بعد برعکس بازی. سالت ما 90 رفته مستقبل شده 10 ساله ده همه 300 400 500 من نمیره آبیره کبیره دارم. همه دولت ما را همه شما همه دماغ قطع عروض خدا خوشت کنه. همه دولت ما را همه دماغ عروض. آمین. الله اکبر. هزار رحمت مرحمت داماد در روز به جای خود نشینیم. مرحمت اوچه جان یک سرودی مادر برای شما بعد برعکس بازی. ما در خدمت شما ای بندگان خدا. خسته بودم
مادر را نداند همه دنیا بر او لعنت بخواند چو شیرین است چو شیرین است مادر بهر فرزند کس مادر ندارد کس مادر ندارد او بداند مادر آه مادر آه مادر من یکنون به سوی درگاه خدا از بری کردی مرا از آنچه جدا من یکنون به سوی درگاه خدا از بری کردی مرا از آنچه جدا نه افغونه خورم نگیرد جایم یه افغونه خورم نگیرد جاید در نومی توی آچه کنم جان مفیدا از رفتنی تو آچه قلمدار شدم کجایی آچه خوردم غمی به آچگی بیمار شدم کجایی آچه خوردم غمی به آچگی بیمار شدم کجایی آچه من بچه حکیمانا پرورده تو امروز چنین خسته و بیمار شدم کجایی آنچه من بچه حکیمانا پرورده تو امروز چنین خسته و بیمار شدم کجایی آنچه کجایی آنچه تشکری کلام برای سرود مادر بیا برای بزرگی تمام مادران قرطاق برای شخصا مادر 90 ساله خواهشمندم یک قرصک بر دوام قرطاقی بستانی شود زنده باشی بچه جان کمتر غمگین کدام بخشش کم ترک رنجاندم بخشش خوش آمده به بزم خرسندی سلامت باشین در امان خدا